اختصاصی از قفلیان. ریمیکس بای یاسین بدخشی. من اکثرم قفلم مثل در انبار، دلم میخواد فکرامو بگیرم به رگبار. سفیدم و سیاه غریبه با رنگا، عاشق وقتی که زرد میشه برگا. میفته گردنم تشت تقصیرا، تو بالکن جا گلدونا پر تحصیگار. زدم شیکوندم همه آینه های خونم و یه عمر بدم میاد از همه تصویرام. خالی تر تو سینه یه سمت چپمم، گذشت شب و تنها فقط با قلمم. بین دوتا سایدم جنگ علنن، من وقتی زاده شدم حبس ابدم. چراغا خاموش چیزی نبینم زیاد، جفریه هم بدتر از اتاقم سیاه. آدم ها و دیدنشون مغزم و میگاد، واسه همین به کسی نمیگم به امید دیدار. رو ککی کنارت سودشه، صورت ها رو نبین فقط رو کشه. حتی اون که رو چشه سب کن تا دستش رو بشه. میبینی میزنه به ترچه زورشه. پشتم از ته دلم خالی تر، خستم اون قدی کل نمیشه با خوابیدن. گذشته و آینده این دوتا منو گاییدن. هر شب توی اتاق 10 متری 10 کیلومتر رو میرم. از خودم عقبم خیلی ها جلو، دل خیلی ها رو شکوندم و خیلی ها دلو. پاره بودم و نشدم جلو خیلی ها ولو، چون ساید گوهشون رو نشون دادن خیلی ها جلو. میگن آرومم چون ندیدن آتیش تومو، سر درد و داری حتی اگه آتیش توموری. یعنی تضمینی که درداتو خوب کنه زمان، مثل من که پنیکا قدیمیتون پر الان. ساده تر از اونی که فکرشو کنی میرم. خیلی استارو ندارم چون خیلی چیزا دیدم. به هر کیم داشتم اعتماد همش رو ریدم. رسق بده الان بگیرم همه رو نصف روز خوابم و نصف دیگه شو مستم. هیچ اتفاقی هم نداره تأثیری روم اصلا. دستم بی نمکه گاز میگیرن همه، تو فکرم تتو کنم یه نمکدون رو دستم. ریمیکس بای یاسین بدخشی. اما دوباره میرخصن اونا که دوباره رو دوباره میفهمن. میسازیم صورت نو بهتر از قبل، نگران نباشه بگذر از درد. این که نسازیم چیزی نمیشه، این که وقتی هم میسازیم میریزه دیگه. حلشو با تموم تو وجود از الان، همیشه طلوع از ماست همیشه غروب از جهان. زندگی پر از راه و دامای عظیم، پر از بیداری های تلخ و خوابای غریب. و این زیباترین شکسته پر از ناکامی کشته این کامای عمیق. اما حق گرفتنیه ندادنی، اما حق گرفتنیه ندادنی. تو رویش دوباره روزهای سرخی، روبروی سوز بادای شدید. از میون این ورود بی مناسبت، از میون رنج و درد ببین چی مبارزه است. آخرین زخم تو گوش سرد ما میگفت که زندگی شاهکار بی مقایسه است. با دردامون و مشترک شدیم، زمان به ما داده امکان اشتراک درد و واسه رقص. وقت تصمیم و وقت راه سخت، آزادی شاهکار بی مقایسه است. ما رشد کردیم تو خوشسالیامون، شدیم لوح تاریخ با مداد جغرافیامون. سخت گذشت بر ما، بی نخت گذشت سرما، اما همیشه واسه گل کاری جا بود. خطر شکست نظم پرواز پرنده بود. وقتی بعد هر سقوط آواز مرگو می سرود، وقتی پرواز پر از بیم و حادث است. این کوچ مرگی شاهکاری بی مقایسه است. و مرگای زیادی دیدم توی زندگیم و فهمیدم بی پایانی چه آغازی زنده نیست. این واقعیت شاهکاریه، من روح مرگ رو دیدم تو بدن زندگی. مرگ که تنها ترین برنده بود، پشت تموم لبخندها به خنده موند. مثل صورتت تنها گل زندگیت که جای زخم یکی از گل برگ‌ها شکنده بود. تو باید زرد بشی بریزی تا که سبز بشی بچینی. باید سبز بشی بچینی تا که زرد بشی بریزی. نگران نباشه بگذر از درد که کل زندگی همین مسیر یک طرف است. ما رو حفره هامون میکشن به حرکت، هنوز هدفهای گم شده که هیچ وقت اصلا نبود. هیچ کس از پشت کوها خبری نداره، شاید اتفاقی پشت کوها اصلا نبود. خلأ ما به خلأ هم دیگه وصله، پذیرش این خلأ ها آغاز رقصه. باید بسازی تا خراب شد. من فکر میکنم زندگی تصادف محضه، با لحظه به لحظه زمان که بیرحمه. عدل و آزادی ماهی گریزن، اما باید صید پوچی رو به فهم دستت. بگذر از خلط ها آغاز چه رقصت. مست شو خودت رو از ترس پس بگیر، نفس شو دوباره محو رقص شو. ببین رقص شو حقت رو خشم کن بگیر. ریمیکس بای یاسین بدخشی.
بدخشی. بازم یه شب دیگه صبح شد و خوابم نبود. یه روز دیگه گذشته شد رضا آدم نشد. از تو هیچ وقت خنده هامو باور نکن، فقط دعا کن آدم بد و آینده شدم پر از آشغالای درونی تو وجودم. از همین اول جوونی تو سقوطم، از همین اول جوونی تو خاطرات تلخم. وسط یه فاصله آب سرد بهتون گفتم که پادشاه رپم. نگفته بودم سایه پا به پام، فقط نگفته بودم من یادم چرت و پرتم که فقط مونده یه زبون صادق ازم. زمان زندگی کردن از یاد من رفته، تو هر جمعی که وارد میشم حرفای من تلخه، اخلاق من بده. بعضی وقتا به این موضوع فکر میکنم که شاید دوای من مرگه. بعضی وقتا تو خیابون با این آدم بدا چش تو چش میشم، میخوام بکشمشون، اما اونا فکر میکنم من از غرورم اینطورم. نمیدونن که دارم از جنونم میجوام. این بده خوبی رو بشناسی انجامش ندی، وای به من چه سرانجام بدی. زورم به اونا رسیده که دوستم دارن و تحملم میکنن، حتی با حرفای رکیک. ریمیکس بای یاسین بدخشی. چه فاز سنگینی، همه چیز سفید سیاه و چیزی رنگینی. بازم منو یه جسم لش و بیکار، دوباره رنگ پوسته شده گشت دیوار. وای همه کشیدم که نمیگیره خندم، با چشمم قفلم به این آتیشه رو بندم. یا اتاق تاریک با بوی توله کاری، چه بخت گندی داری تو با جیب خالی. نگو که هستی رنگ مشابه، من یه عمره صورتم خنده با تابه. من مردم پسر یه عقدم کسم، تو پای مسیر رو همیشه خوردم بزن. اگه که مردم حلال کنی، امار تو حالا ساختم ولی الان بریدم. از خودم همه میز محکمه، فکر به فرداها که روی مغزمه. من مردم یا زندم دقیق نمیدونم، یه زمین خورده خاکی از دنیا به دورم. بیخی زندگی شدم که پر پیچ و خمه، رسیدم تهش کشیدم بیرون کل زیر و بمش. و بالا آنجا نمیتونم حرفی بزنم، اونقدر میکشم تا بمیرم و دل نمیکنم. گوش نشد به تنم اون که تا حالا خوردم، اختم هموناییم که تا حالا بردم. ببین قانونش فرصتاتو پشت سر میذاری، اون وقتی که تو رویاهات داری چشماتو میماری. ولش کن بابا بذار یه بارم دنیا ببره، قبل اینکه یکی دو سه تا گلون بزنه. حضرت جفتم واسه صاف باز دادم، ببین چیه با وجدان خودم داستان دارم. این رسم روزگارم مثل تن مارم، میپیچه دور دو دست و زندگیت ادامه داره. ریمیکس بای یاسین بدخشی. اختصاصی از قفلیان.